به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. استاد ایتوش هستم. سال هاست که در عرصه علوم غریبه فعالیت دارم. خب طبیعتا دلایلی وجود داشت که من تصمیم گرفتم این کانال رو تأسیس کنم. خب خارج از این کانال ما پیجی داریم و به حال مردم نسبت به ما لطف دارن، مراجعه میکنن و مشکلاتشون رو میگن و این امر باعث شد که من به فکر فرو برم و دلایل زیادی هست که تصمیم گرفتم این کانال رو تأسیس کنم. خب یه سری از دلایل رو خدمتتون شما عزیزان توضیح میدم. ببینید، مردم به هر حال مشکلاتی دارن تو زمینه‌های متفاوت. مسائل مالی، مسائل روابط اجتماعی، مسائل احساسی، بیماریایی که هر چقدر شما دکتر میرید آزمایش میدید دلایل اون بیماری مشخص نمیشه. هر چقدر که دارو مصرف میکنید خب درمان نمیشه. امکان داره بچه دار نشید، امکان داره چاه مثلا باغتون کم آب یا حتی خشک شده باشه. میگم مردم مشکلات دارن. خب طبیعتا یه سری از مشکلات رو ما با فعالیت‌های روزمره نمیتونیم حل کنیم و خب باید پناه ببریم به علوم غریبه. اینجاست که علوم غریبه اثر خودشون نشون میده. دومین دلیلی که باعث شد من این کانال رو ایجاد کنم وجود اطلاعات زیاد و همچنین پراکنده تو این عرصه است. ببینید یه زمانی توی شهرستان‌ها، شهرهای کوچیک، روستاهای کوچیک، پیرمردها، این افراد اعتقادات متفاوتی داشتن نسبت به مردم امروز. خیلی باور عمیقی داشتن نسبت به دنیای ماورایی، نسبت به وجود اجنه و ملائک و دیدشون خب نسبتا متفاوت بود. خب این قضیه به مرور با شهری شدن مردم از بین رفت. مردم یه مقدار از دین و معنویات دور شدن و باعث شد که فاصله بیفته بین این علم و مردم. اما تو سالهای اخیر در فضای مجازی، توی اینستا، یوتیوب و حالا کانال‌های متفاوت، باز این علم و دانش شروع به گسترش کرد. مردم باز تمایل بهش پیدا کردن. میگم ما مشتری متفاوتی داریم، مراجعه کننده‌های متفاوتی داریم تو سن‌های متفاوت که متولدین دهه‌های متفاوتن و مشکلات متعددی دارن، متفاوتن و ما مراجعه میکنیم و برای ما جالب بود که حتی دهه 80 حتی خب این باعث شده و نشون دهنده اینه که مردم باز تمایل پیدا کردن و متوجه شدن که علوم غریبه چه تأثیری میتونه روی زندگی اونها داشته باشه. اما نکته‌ای که هست، مردم چون آگاهیشون پایینه نمیتونن تشخیص بدن این مجموع اطلاعاتی که تو این فضا به وجود اومده و داره منتشر میشه چقدرش درسته، چقدرش غلطه، چقدر خلاصه میشه روی اطلاعات حساب کرد. سومین دلیل اینه که به هر حال اگر مردم مشکلی دارن و میخوان به کسی مراجعه کنن، به دعانویس، ساحر یا جادوگری مراجعه کنن تا مشکلشون رو برطرف کنه، نمیتونن بهش اعتماد کنن. شما میرید پیش یه شخصی که سبک زندگی متفاوتی داره، عقاید متفاوت داره و براش توضیح میدید که من مثلا فلان مشکل دارم و قرار این فرد برای شما این مشکل حل کنه. شما نمیتونید اعتماد کنید آیا در قبال پولی که میدید، آیا در قبال اعتمادی که میکنید بازخوردی خواهید داشت یا خیر. و شاید این فکر توی ذهن شما بیاد که احتمالاً امکان داره این فرد پولو بگیره و هیچ خدماتی به شما نده یا اصلا طلسم و دعاش جواب نده و به طور کلی از این داستان زده میشید، در صورتی که علم علوم غریبه یه چیز قطعیه و روایت‌های متعددی داریم از ائمه که درباره وجود این علم و وجود دنیای ماورایی صحبت کردن و اصالت اون رو تایید کردن. یک دلیل دیگه هزینه بالاه. ببینید عزیزان، ساحرهای واقعی برای اینکه به بهترین شکل طلسماتشون رو انجام بدن سالها سختی کشیدن، سالها ریاضت کشیدن. باید در مکانهای خاص، در شرایط خاص، بخورات خاص، زمانهای خاص برای شما جادو انجام بدن، دعا بنویسن، طلسم بنویسن و این باعث شده که هزینه کار بالا بره. حتی خود بنده که برای عزیزان مراجعه کننده براشون حالا کاری انجام داد تو زمینهای متفاوت، اکثر بخوراتمون رو ما از کشورهای عربی مثل بحرین میاریم. خب طبیعتا با شرایط ارزی مردم باید هزینه زیادی رو پرداخت کنن برای
ساحرهای واقعی تا بتونن نتیجه واقعی رو بگیرن. خب ما میدونیم مردم مشکلات مالی دارن و شاید نتونن هزینه‌های هنگفت رو پرداخت کنن. خب پس باعث شد که چی؟ که ما کانالی رو ایجاد کنیم که به شما آموزش بدیم طرز صحیح نوشتن طلاسم، دعاها، افسون کردن، جادو کردن، موکل دار کردن، حالا از جمله انگشتر، خاتم، خرمهره، ناموس کفتار، ارج ساحلی و مجموعی از اجسام، حتی جادو کردن عروسک ها رو به شما آموزش خواهیم داد که خودتون بتونید مشکل خودتون رو حل کنید و نیازی نباشه به کسی مراجعه کنید. حالا اگر 1% شرایطش رو نداشتید، خب میتونید حالا یا به ما یا به هر کسی که قابل اعتماد هست مراجعه کنید و براتون مشکل رو حل کنه. مورد بعدی این بود که اصلا طلسم، سحر و جادو، وجود موجودات متافیزیکی چقدر میتونه روی کیفیت زندگی ما تاثیرگذار باشه. آیا اینقدری که درباره‌اش صحبت میکنن درسته؟ آیا اغراق شده، زیاده روی شده یا دروغ، کذب، چیه داستان؟ ببینید عزیزان، تو طول تاریخ اگه شما مشاهده کنید، سحر و جادو و طلسم همیشه سایش بر زندگی مردم بوده و بخشی از کیفیت زندگی مردم رو تعیین میکرده. حالا در زمانهای قدیم، در قرون قدیم، بیشتر پادشاهان و افراد صاحب قدرت دسترسی به این علوم داشتن و معمولاً خیلی وقتها در خفا این ارتباط رو با ساحرها برقرار میکردن، چون شاید از طرف مردم خیلی وجه خوبی نداشته بود، میخواستن به حال مسئولیت حکومت‌هاشون باقی بمونه و از طرفی هم این فضای آلوده رو در جامعه ایجاد کردن که چی؟ که سحر و جادو حرامه، بده، تا مردم نتونن از قدرت اون بهره ببرن و این قدرت رو به صورت انحصاری در دست خودشون داشته باشن. در ویدیو آینده حتما درباره موضوع صحبت خواهم کرد با عنوان اذن استاد، یک واژه‌ای که خیلی مرسوم شده و دروغ‌های زیادی پشت این واژه هست. دلیل بعدی اینه که درباره یک سری حرزهای اسلامی خیلی حرفا زده میشه. به طور مثال معروف‌ترین حرزی که الان بین مردم، حالا توی به خصوص اینستاگرام و کانال ها وجود داره، حرز امام جواده. ببین عزیزان، حرز یعنی ایجاد حصار، حفاظ، که شما رو محافظت کنه در مقابل یک سری بلاها و یک سری موجودات. خب همین گاهن میبینم میان مینویسن مثلا بازگشت معشوق. خب عزیزان، این حرز یکی از ائمه بوده، چرا با بازگشت معشوق انجام بده؟ نمیدونم وسعت رزق و روزی. حضرت امام جواد در ساده ترین وضعیت زندگی داشته امرار معاش میکرده، ثروتی نداشته. اگر قرار بوده این حرز ثروت بیاره، باید اولویتش خود امام جواد باشه. میان نمیدونم صحبت میکنن مثلا روی پوست آهو با بنویسی، نه با روی نقره بنویسی، در فلان زمان با بنویسی، اینجوری کنی اونجوری کنی. میان زیرش یه سری طلاسم می‌نویسن. عزیزان، امام جواد که ساحر نبوده که بخواد زیرش طلسم بنویسه. پس گول این چیزها رو نخورید. حرز واقعی امام جواد وجود داره، تاثیرگذار هست، به صورت کامل من توی ویدیو براتون توضیح میدم که تو چه زمینه‌هایی تاثیر میذاره. اما به صورت قطعی آب پاکی رو دستتون میریزم. توی زمینه مالی، نمیدونم بازگشت معشوق، نمیدونم ارزم به حضورتون دفع قطعی طلسمات، نه به این شکل نیست. یه بخش خوبی انرژی منفی شما رو پالایش میکنه، انرژی مثبت به زندگی شما برمیگردونه، یه مقدار اثر طلسمات رو کاهش میده. اما من بارها دیدم زورش به همزادهای سفلی یا شیطانی بارها دیدم نمیرسه. پس یک حرزی که در شرایطی که شما حالا مثلا همزادتون فعال نباشه، طلسمات سنگینی براتون نباشه، بله موثر. در غیر این صورت با سراغ حرزهای اسلامی دیگه که بسیار قدرتمند، مثل حرز امیرالمؤمنین، مثل حرز ابودجانه، اینا رو باید استفاده کنیم. مورد بعدی اینه که گفتم یه خورده توهمات و اغراق‌ها درباره این علوم شده. ببینید عزیزان، هر علمی توی زمینه خودش تاثیرگذار هست. گفتم همیشه سحر و جادو سایه‌شو روی زندگی مردم انداخته، کیفیت زندگی مردم رو تحت تاثیر قرار بده. خب طبیعتا یک ساحر و یک جادوگر هم میتونه باعث شما بچه دار نشید یا بچه دار بشید، رزق و روزی شما کم بشه یا زیاد بشه، بلاها کم بشه یا زیاد بشه. و شاید براتون سوال پیش بیاد، خب اگر این همه توانایی یک ساحر داره، پس چرا خدا جلوی این اتفاقات رو نمیگیره، به خصوص مسائل منفی؟ من برای شما یه مثال میزنم و این قضیه رو میبندم. ببین عزیزان، چاقو ساخته شده برای بریدن. شما چاقو رو بردارید و توی شکم یک فرد فرو کنید، خب این میبره، برای همین کار ساخته شده.
نمیتونید انتظار داشته باشید که خدا محافظت کنه و این چاقو توی شکم ایشون داره. بله خدا محافظت میکنه. به چه صورت؟ اگر این فرد عمرش به دنیا باشه باعث میشه این فرد نمیره و اگر عمرش به دنیا نباشه باعث میشه این فرد کشته بشه. پس چاقو کار خودشو میکنه. دعا و طلسمات دقیقاً همین اثر رو دارن، تأثیرشون رو میذارن، اما اینکه نهایتا نتیجه چی بشه بله به دست خداست. یه سری مسائل هست من دیدم مثلا میگن که آیا اسم فرد میتونه روی سرنوشتمون تأثیر بذاره؟ بله عزیزان میتونه. به من مراجعه میکنن میگن که میتونیم اسم رو تغییر بدیم و سرنوشت ما عوض شه. نه عزیزان، کسی که 30 سال 40 سال 20 سال با اون اسم صدا شده دیگه اون سایه و اثرش رو روی طالع اون فرد انداخته و دیگه با تغییر اسم فقط داره خودتون عملا گول خواهید زد. و حالا یه سری از ساحرها این قضیه رو پیشنهاد میکنن اما من پیشنهادش نمیکنم. بنابراین عزیزان چون مباحث بسیار پراکنده وجود داره تو این عرصه، از منابع متفاوت وجود داره و خب طبیعتا شما اگر علمی نداشته باشید نمیتونید دقیقاً تشخیص بدید کدوم درسته کدوم غلطه و باعث میشه دین و ایمان شما رو تحت تاثیر قرار بده. بنابراین عزیزان ما به صورت مرحله به مرحله، به صورت عمومی و پایه‌ای و به ترتیب موضوعات برای شما باز میکنیم، توضیح میدیم که اصلا بدون طلسم چیه، مثلا میگم ساعت مثلا مشتری چیه، همه چی رو براتون توضیح میدیم، هیچ نقطه مبهمی وجود نداشته باشه تا خودتون مشکلات خودتون رو حل کنید. حالا میگفتم اگر 1% هم شرایط انجام این امور رو نداشتید میتونید حالا به بنده یا هر کسی دیگه مراجعه کنید تا مشکلتون رو رفع کنه. عزیزان ممنون میشم ما رو حمایت کنید، ما رو دنبال کنید، سعی کنیم هیچ نقطه ابهامی توی علوم باقی نمونه، تا جای امکان اسم منابعی که داریم استفاده میکنیم رو میگیم، اما در بعضی موارد هم نمیتونیم تا انحرافاتی ایجاد نشه. یا علی.